با درود به شما دوستان عزیز. یکی از مطالب مهم و بحث‌انگیز همین شبکه هادی قلب و مسائل مربوط به آن است که طراحان سوالات کنکور دانش آموزان گرامی را به چالش می‌کشند. شما در این ویدیو با شبکه هادی قلب، فعالیت الکتریکی، الکتروکاردیوگرام، زمان انقباض دهلیزها و بطن‌ها و زمان بسته شدن دریچه‌ها، صداهای قلب، مراحل چرخه ضربان قلب و نکات کلیدی مربوط به آن آشنا خواهید شد. با آرامش کامل تا پایان ویدیو ما را همراهی بفرمایید. سعی می‌کنم نکات مهم را با حوصله به صورت مرحله به مرحله ارائه کنم تا مشکلی در این زمینه برای شما باقی نماند. لطفاً لایک و کامنت ویدیو رو فراموش نفرمایید. شبکه هادی قلب. شبکه هادی قلب شامل 2 گره و یک سری سلولهای تخصص یافته‌ای که به صورت شبکه در سرتاسر قلب پراکنده و فعالیت الکتریکی قلب را بر عهده دارد. یافته‌های این شبکه با یافته‌های ماهیچه‌ای قلب در ارتباطند. اول بریم سراغ گره‌ها. هر دو گره در دهلیز راست قرار دارند. گره اول در دیواره پشتی دهلیز راست زیر منفذ بزرگسیاره فوقانی و گره دوم در بالای دریچه سلختی و متمایل به دیواره بین دو دهلیز قرار گرفته است. گره اول یا گره سینوسی دهلیزی به دلیل اینکه تولید کننده فعالیت الکتریکی قلب هست به گره ضربانساز نیز معروف شده است. و اما رشته‌ها. 3 دسته رشته در شبکه هادی قلب دیده می شود. رشته های دهلیزی که در دهلیزها پراکنده‌اند. رشته های بین گرهی که گره اول را به گره دوم مرتبط می کند و بالاخره رشته های بطنی که در دیواره بطنها پراکنده‌اند. همانطور که می بینید فعالیت الکتریکی قلب را گره سینوسی دهلیزی یا همان گره اول شروع می کند. این جریان الکتریکی به 2 قسمت تقسیم می شود. بخشی از این جریان به ماهیچه دهلیزهای چپ و راست منتشر می شود. بخش دیگر با وقفه خیلی کوتاه توسط رشته‌های بین گرهی به گره دوم منتقل می شود. گره دوم آن جریان را توسط رشته‌های بطنی به بطن‌ها منتقل می‌کند. بلافاصله در پی این جریان الکتریکی ابتدا دهلیزها و سپس بطن‌ها منقبض می‌شوند. الکتروکاردیوگرام در واقع به واسطه همین فعالیت الکتریکی قلب ثبت می‌شود. پس بریم سراغ الکتروکاردیوگرام یا همان نوار قلب. شما تا حدودی با الکتروکاردیوگرام آشنا هستید. 3 تا موج در این نوار دیده می شود: P، QRS و T. موج P در نتیجه فعالیت الکتریکی دهلیزها و موج QRS در نتیجه فعالیت الکتریکی بطنها رسم می شود. و اما موج T به علت تخلیه الکتریکی از رشته های دیواره بطنها ثبت می شود تا استراحت عمومی قلب شروع شود. می‌بینید که به محض انتشار فعالیت الکتریکی از گره اول در دهلیزها موج پی شکل می‌گیرد. بلافاصله یعنی هنوز این موج کامل نشده انقباض دهلیزها شروع شده و تا حدود بین R و S ادامه پیدا می‌کند. در اواسط R و S ابتدا انقباض دهلیزها پایان یافته و بلافاصله انقباض بطنها شروع می‌شود. دریچه‌های میترال و سلختی بسته می‌شوند که سبب تولید صدای اول قلب می‌شود. به دنبال آن چند صدم ثانیه طول می‌کشد دریچه‌های سینی باز می‌شوند تا خون وارد سرخرگ‌ها شود. در اینجا نکته‌ای هست که در ادامه به آن اشاره خواهم کرد. جریان الکتریکی از رشته‌های دیواره بطنها خارج می‌شود و همین تخلیه الکتریکی سبب رسم موج تی می‌شود. در اواخر موج تی سیستول بطنها یا همان انقباض بطنها پایان یافته و دریچه‌های سینی شکل بسته می‌شوند تا خون به داخل بطنها بر نگردد و همین بسته شدن دریچه‌های سینی شکل سبب تولید صدای دوم قلب می‌شود. استراحت یا دیاستول عمومی شروع می‌شود و دریچه‌های دولختی و سلختی هم باز می‌شوند. در دیاستول عمومی که 0.4 ثانیه طول می‌کشد خون از دهلیزها به داخل بطنها جریان دارد و بیشترین خون در همین مرحله از دهلیزها به داخل بطنها وارد می‌شود.
بریم سراغ وضعیت دریچه ها در الکتروکاردیوگرام. همانطور که میبینید از استراحت عمومی دریچه های دو لختی سه لختی باز و دریچه های سینی شکل بستند. از قله موج پی دهلیزها منقبض میشن تا خون از دهلیزها به طور کامل وارد بطنها شوند. سیستول دهلیزی در اواسط RS تمام شده و سیستول بطنها شروع می شود. در این زمان اول دریچه های دو لختی و سه لختی بسته می شوند، بعد دریچه های سینی باز می شوند. از بسته شدن دریچه های دو لختی سه لختی صدای اول قلب شنیده می شود. به یاد داشته باشید که دریچه های سینی شکل فقط در سیستول بطنها باز هستند. در اواخر موج تی سیستول بطنها تمام شده و دریچه های سینی شکل بسته می شود. از بسته شدن این دریچه ها صدای دوم قلب شنیده می شود. دریچه های دو لختی و سه لختی باز می شوند. استراحت عمومی یا دیاستول عمومی شروع می شود. چه زمانی هر 4 دریچه با هم بسته هستند؟ این قضیه در 2 نقطه از دوره قلب یا الکتروکاردیوگرام اتفاق می افتد. نقطه اول بین R و S هنگام انقباض بطنها قبل از باز شدن دریچه های سینی شکل دریچه های دو لختی سه لختی بسته می شود. بنابراین 4 دریچه برای چند صدم ثانیه بسته است. نقطه دوم در اواخر موج تی در پایان انقباض بطنها ابتدا دریچه های سینی شکل بسته می شوند، بعد دو لختی و سه لختی باز می شود. بنابراین باز هم در اینجا برای چند صدم ثانیه 4 دریچه بسته می ماند. این نقاط همان زمانهایی هستند که صداهای قلب شنیده می شوند. می دانید که سیستول یعنی انقباض و دیاستول یعنی استراحت. سیستول دهلیزها از قله موج پی شروع شده و تا اواسط RS ادامه می یابد. سیستول بطنها از اواسط RS شروع شده و تا اواخر موج تی ادامه می یابد. جمع‌بندی دوره قلب. مراحل چرخه ضربان قلب به این صورت است که سیستول دهلیزها در 1/10 ثانیه اتفاق می‌افتد و این انقباض باعث تخلیه خون تیره از دهلیز راست به بطن راست و خون روشن از دهلیز چپ به بطن چپ می‌شود. مرحله دوم انقباض بطن هاست که 0.3 ثانیه زمان میبرد. در این مرحله خون تیره از بطن راست وارد سرخرگ ششی و خون روشن از بطن چپ وارد سرخرگ آورتی می شود. در اواسط سیستول بطنی فشار داخل بطن ها به حد اکثر می رسد و از هر بطن به میزان حدود 70 سیسی خون وارد سرخرگ ها می شود که به آن حجم ضربه‌ای می گویند و 50 سیسی در هر بطن باقی می ماند. آخرین مرحله دوره قلب استراحت عمومی است که 0.4 ثانیه طول می کشد که در آن دریچه های سینی بسته هستند ولی دریچه های دو لختی و سه لختی بازند. اگر زمان این 3 مرحله را جمع کنیم یک دوره قلب برای یک فرد معمولی حدود 0.8 ثانیه طول می کشد که البته عوامل مختلفی از جمله میزان فعالیت بدنی، سن و اندازه بدن در این زمان تاثیرگذار است و برنده قلب را تغییر می‌دهد. به این ترتیب برنده قلب بنده هم زیاد شد. امیدوارم که از این ویدیو استفاده کافی رو برده باشید. باز هم تاکید می‌کنم نکات مهم رو یادداشت کنید، انشالله به دردتون خواهد خورد. لایک و کامنت ویدیو رو فراموش نفرمایید. منتظر کارهای بعدی ما باشید. در پناه حق سلامت و سرافراز باشید.